الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. سلام عليكم ورحمة الله. وقت بخير عرض کردم لقلقی و گرمانجه عزیز، گردان نازنین، خدا قوت ارزکم، آرزوی عاقبت به خیری و توفیق سا و کلان لحر در دنیا که هنه، لایران، لعراق، لسوریه، لترکیه، لآسیا، اقیانوسیه، اروپا، آمریکا، آفریقا، هر در که هنه عاقبت به خیر بین زندگی به کام مالاوا ان شاء الله. خب، لادامه سلسله درس اصول دین، اصول عقاید، اصول اعتقادات و کلام اسلامی، لبحث صفات و اسماء الهی راجب قدرت خداوند متعال صحبت دکرنی. قدرت جا اسماء و صفات خداوند متعال. اسماء و صفات چی که من عرض کرد جا نظر اهل بیت، اسم و صفت فرق خواه هبرا تون یکن، بویژینی اسم، بویژینی صفت، بویژینی اسما، بویژینی صفات، در واقع به ناسا خداوند متعال فرق خوا تون. در واقع جس صفات ذاتی خداوند متعال قدرت خداونده که ام خالی قدرت قادر مختار زانینی، هم در ویژین خودی قادر مختاره، یعنی هم قدرته وی بی نهایت کمال قدرته، هم اختیار تام و تمام وی قدرته خواهیه، قدرته وی کسک لوی دخالت خاتونه، منحصر به فرده. قادر مختار یعنی هر وقت مصلحت زانوه و خواه و خواه مصلحت زانوه جا قدرت خواه استفاده دکه، وقت استفاده ناکه خواه و خواه مصلحت نزانه. خب و صفتا یعنی صفت قدرت بخوازنی تعریف بکرنی، حکا گرد شاید تعریف بکنی، القدرتو هی کون الفاعل به حیث اذا شاء فعل و اذا لم یشاء لم یفعل، او اراده خودی، یعنی قدرت دشتکه که خودی هر وقت بخوازه جوی استفاده ده، که هر وقت جوی نخوازه استفاده نکه قادر مختاره، شاء فعل و ان لم یشاء لم یفعل، شاء فعل و ان شاء ترک، خواست انجام داده نخواست انجام نده. بعد لقرآن، البته لسرفصل کردن بیشتر مباحث قرآنی قدرت بیان دکنی ورا فقط تبرکن تیمونن و آیا حکا فرمایش دکه کلام خودیه، کل شیئن حال کن الا وجهه، و سوره قصص آیه 88، کل تشت لبرابر خداوند متعال نابود شدنیه مگر وجهه،
قدرتی وی، علمی وی، حیاتی وی، مگر او خوا توش لبرابر خودی اون و عظمت قدرت خودی بیان ذکره. قدرت کل تشته یا قدرت خودی منشعب دوه. مثلا دیسا یا قرآن کمک بکرنی هم بدون قرآنی که وشن و کنی فهمه که درست یا خداشناسی پیدا بکرنی. سوره بقره آیه 20 فرمویش ده که ان الله علی کل شیء قدیر. خودی قدرت خوا لکل تشتهیه، هر کار بخوازه بکر جا نظر قدرت مصلحت زانوه حکمتی وی اقتضا بکر اراده خواهوه، یعنی تصمیم بگیره کل دستی وی خواهه کل محدودیتک کن فیکون. نالی روی قیامت تمام دنیا نابود دوه و کل بشر نفخ صور دنه قیامت. خودی قدرت مطلق ژ نظر قرآن اگر بخوازنی بررسی بکرنی در واقع حاکا گره بعض سوالاتون جواب بدرنی. به عنوان مثال آیا قدرت خودی لامر محال تعلق دگره یا نه؟ آیا خودی کار محال گاین بکه یا نه؟ لبرا سوالات نه مطرح دکن، گپ گوتن نه مطرح دکن. خیلی مسائل هیه که حالا ام به مرور بیان دکنیم. مثلا دویژن خودی گاین کسک قدرتمند در جخا خلق بکه، اصلا با سوالا غلطه. وقت قدرت منتر جا خواهی وجود امکان خاطر نه، چرا خواهی دخواست خلق کرد؟ یا مثلا وقت محال خالق عقل، خب یعنی ور دقت بکن و نکات نکه، اگه دقت بکن رن فهم دکن، اگه دقت نکن پیچیده دوه. ببینین عقل که خلق کریه؟ عقل خودی خلق کریه ده؟ بله؟ خب اگر کارک محاله یعنی نامعقوله اقلائی نه چرا بشر کار اقلائی دکه؟ کار غیر اقلائی نخوازه بکه؟ خودی کار غیر اقلائی دکه؟ خب چه گپه اصلا؟ و گپه که مطرح دکن و سواله که مطرح دکن غیر اقلائیه، اصلا سواله که غیر اقلائی مطرح دکن خودی قاینه کار محال بکه یا نه؟ بله قاینه، ولی خودی که خالق عقله کار غیر اقلائی ناکه، کار غیر اقلائی ناکه. مثلا دویجن کل دنیا لتخم مرغک قرار بده، خب بله خودی قاینه، ولی تخم مرغ قابلیت خاطر نه و قابلیت جی خودی خلق کریده، خلاف خلق خاک عمل ناکه که خلاف عقله که خلق کریه که عمل نکه که. عقل دویجه محال اقلائی ننه، چون محال متناقضه، متناقضه امره که غیره لفلسفه دویجه غیره اقلائیه. خب محال در واقع محاله که ذاتی دویجه که او یعنی تناقض، محاله که عرفی دویشن یعنی افراد عادی نگاینن ولی آدم قدرتمند گاینن. لمحال عادی اگر با تعبیر و تعبیره که درست به او بحثه که جداگانه یه. مثلا گاین موجود اک ساخا خلق بکن و اقلا ایننه، موجود اک نالی خا لحد خا اصلا محاله. یا کل دنیه لعرض به حضور دل تخم مرغ قرار بده، خب وجی امره که در واقع تخم مرغ ها که قابلیت اک خاطر نه، یعنی قابلیت جهوه ده. یا
مخلوق اک خلق بکه که او زوره وی نگه وی مخلوقه وی و خوا و خیلی نامتعارفه که و خیلی غیر اقلائیه که خواهی کار غیر اقلائی و محال انجام نادم بنا کل مثال انده جوان مثالانا پرلی دخنه سؤال دن وایه آیا قدرت خواهی لکار زشت و قبیه جی تعلق دگره یا نه؟ یعنی خدای نخواسته خودی کار زشت و قبیح جی انجام داده یا نه؟ خب کاری که زشته، کاری که غیر اقلاییه، خودی جی که خیر مطلقه، چرا درخواست کار زشت بکن؟ اصلا وا مطرح گرنه بیا، امرک نامعقوله، وان سوالانا، وان گپانا، جا آدم عاقل ورناکوه. نکته بعدی که جا قرآن هم استنباط دکنی و کل استنباطات قرآنی هم سوالان مطرح دکنی و جواب دهنی ده نکته بعدی وایه که هم دبینی خادی قادر مختاره قدرت خادی مگو قدرت مطلق اختیار خادی چی دبی اختیار مطلق هم نکنین این اختیار خودی محدود بکرینی حد و اندازه جی را تعریف بکرینی او نوعی خودی که وقتی تا حد و اندازه تعریف کرد او داوی یه مخلوق او که درجاتوی مختلفه یه مخلوقانه که درجاتوی مختلفه پس خودی قدرت یعنی حتی کنینی بیشینی بنا دو صفته صفتک قدرت خودیه صفتک اختیار خودیه خودی قادر مختاره اختیاره ویجی اختیاره که مطلقه به عنوان مثال وی آیات دقت بکرن آیه قرآن سوره آل عمران آیه 189 ولله ملک السماوات والارض والله على كل شيء قدير تمام زمین و آسمان و نظام هستی خودی خودی خلق کرده والله على كل شيء قدير خودی قدرت کل تشته هیا خب مگه دوه کسک تشته که خلق بکه آفریدگار به آفریننده به ولی اختیاری بی تون نوه؟ قدرته بی تون نوه؟ خود چرا با چه گفه؟ با چه گفه که؟ هنک لزمان خواه جاری دکن یا لآیه دن لسوره ملک آیه اول سوره تبارک حاکا خواهی خواه معرفی دکن تبارک اللذی بیده الملک و هو على كل شيء قدير تحسین ده که خواه خواه ام که وقت نکایی نفهمه من ناگوی حده که کل آفرینشه وی فهم بکنی که کی کایی نوی تحسین بکن؟ یعنی حتی انبیا و اهل بیت جی علم خودی تشتکده نه قدرت خودی تشتکده نه و نه نماینده خواهی لروی لسر زمینه نه پس بنابراین کل لبرابر خادی عبدن قصابی جهتا پیغمبر خواه معرفی ده که هون لتشهده نماز و هفرا دخیننی اشهد و انه محمدن عبدهو و رسولو یا لعزان و اقامه ده ویژنی اشهد و انه محمدن رسول الله رسول الله یعنی فرستاده خادی، سفیر خادی، پیغمبر خادی، اصلا خادی و خادم خادی، عبد خادی، عبد بنده. لتشهد عبده و رسوله درست فرستاده خادیه ولی عبده تسلیم محض لبرابر پروردگار
متعال یا وی فرمایشا لوی آیا الله الذي خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما. سوره طلاق آیه 12. قصا وی جهتا ما لوی دو سه جلسه اخیر علم و قدرت و اختیار و حوراهانی مطرح کرد. سا چه و حوراهانی؟ قصا یه جهت دوی و آیای لوی خالی هفت آسمان آن خلق کرد. هفت آسمان، هفت طبقه آسمان و من الارض مثلهن، یعنی هفت طبقه زمین خلق کرد. یتنزل الامر بینهن، امر نظم و انتظام زمین و آسمان لدست خالیه، علمه وی قدرته وی. لتعلمو ان الله علی کل شیء قدیر، زمین و آسمان هون دوینن، فقط رابطه زمین و آفتاب خورشید تماش بکن قوقایه. زرگ لحو نیزک بند، زمین به اصطلاح جگرما زوب ده به موجودات زنده کل جبینه ترن. زرگ بیشتر از جوی ها جهف دور ببند، زمین منجمد ده به سطح زمین، موجودات زنده جبینه ترن. پس بنابراین او قادر متعال و ان الله قد احاط بكل شيء علما، علم کل تشته لدست خداوند متعال تبارک و تعالی. خب و قصا فعلا لوی درسا لا علاج کفایت. خودی فهمک اساسی روزی بکن و شکنی معرفت پیدا بکنی لا وجود وی، صفات وی و اسماء وی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله یا الله یا قابل التوبه سامع الأصوات.